آقای مصداقی، یه موضوعی که الان برای من خیلی اسباب تعجبه و اینکه نمیدونم شما با من هم عقیده هست یا نه، این ماجرای میرحسین موسوی و کشتار 67 که خیلی مورد توجه رسانه هاست، یعنی همه دوباره راه افتادن تو فضای مجازی و این ور اون ور به این موضوع علاقمند شدن که آقا این آقا نبوده، بوده، نبوده اینا. آیا فهم میکنید تحولی صورت گرفته؟ آیا فهم میکنیم مرتبط با انتخابات 1400؟ چی میبینی این صحنه رو که یه مرتبه موسوی شد گل دوباره؟ بله، ببینید، خب این برمیگشت به اطلاعیه و گزارشی که عفو بین الملل داد. من قبلا هم خدمتون گفتم. خب اولا من یه موردی خدمتتون بگم، چون خیلی تو فضای مجازی تلاش میشه حالا یه عده موسوی رو متهم کنن، یه عده موسوی رو تبرئه کنن. ببینید، اولا من نظرم رو نه الان نه امروز، اون موقعی که هیچ کی از این حرفا نمیزد، بعد درست 9 سال پیش مقاله نوشتم، 9 سال خورده ای پیش، و به این موضوع پرداختم. حالا هر کی میخواد بره ببینه، با آب هفت دریا هم نمیشه ننگ کشتار 67 رو پاک کرد. من خطاب به موسوی نوشتم، دوباره چند سال پیش بازنشرش دادم، در نظر به اهمیت موضوع. بنابراین چون مواردی دوباره مطرح شده بود برای اینکه میرحسین موسوی تبرئه بشه، خب از نظر من میرحسین موسوی بدون تردید در کشتار 67 نقش داره و اطلاع داره و من مسئولیت داره. من حتی جز به جز ادعاهایی که از سوی میرحسین موسوی مطرح شده رو عنوان کردم، این توی اون مقاله جز به جز. مسئله بعدی حتی تلاشی که میکرد میرحسین موسوی که بگه من اطلاع نداشتم و اینها، من اونها رو هم مطرح کردم که اولا مگه میشه نخست وزیر اطلاع نداشته باشه؟ مادر پدر بنده و عمه بنده خبر داشته، نخست وزیر مملکت خبر نداشته، مگه میشه هم چیزی؟ نماز جمعه که ایشون گوش میکرده توش دارن میگن منافق زندانی اعدام باید کردن، ایشون نخست وزیر مملکت نمیفهمه چه وضعی تو مملکت هست که دارن میگن، و نمیدونه نقش نماز جمعه چیه، و نمیدونه شعارها از پیش تعیین شده است، و نمیدونه وقتی موسوی اردبیلی میاد و میگه که ما دیگه ببره بیار نداریم، نخست وزیر اعتراض نمیکنه برای چی ببره بیار نداری، برای چی نمیتونی حکمو ببری حکمو بیاری، آدمو ببری آدمو بیاری، در جا حکم اعدام میدی، برای چی؟ اینم که دوتا. و بعدش هم خب میدونید این موارد رو چیزی نیست که میرحسین موسوی بتونه از زیرش فرار کنه. خب حتی بعدن مطرح میکردن میرحسین موسوی استعفا داده در اعتراض به کشتار 67، این دروغ محضه، اصلا همچین چیزی اتفاق نیفتاده. نامه محرمانه میرحسین موسوی به خامنه ای هست، میگه من مواردی رو که تو استعفای علنی نمیتونستم مطرح بکنم در نامه خصوصی میارم. در نامه خصوصیش نسبت به تروریسم رژیم در خارج از کشور که بدون اطلاعی او بوده اعتراض میکنه، میگه ما بعدش فهمیدیم و و و و موارد دیگه ای که اونجا آورده. خب بسیار خوب، یک مورد اونجا چرا کشتار 67 رو نیورده؟ اینکه نامه خصوصیه که، خب برای اینکه دروغ اینا، برای اینکه حقبازیه اینا. و حتی اشاره ای که به اون فیلم تلویزیون اتریش هم میشه، فیلم تلویزیون اتریش هم میرحسین موسوی سیاست رسمی رژیم رو پیش میبره. سیاست رسمی رژیم اون موقع چی بود؟ این بود که کشتار رو نفی بکنه یا اساسا دور بزنه و هر سوالی راجع به کشتار زندانیان، کشتار 67، تابستون 67 مطرح میشه رو به نوعی بچرخونتش، ببره توی عملیات فروغ جاویدان. و اینکه بله ایده حمله کرده بودن، میخواستن همه رو بکشن، قتل عام کنن، خب معلومه ما دفاع میکنیم، معلومه ما نمیدونم میکشیم و و و و هر کسی این کارو میکنه، هر کسی از خودش دفاع میکنه. این سیاست رژیم در اون تاریخ بود، در سال 67 اینو رفسنجانی میرفت، اینو خامنه ای میرفت، اینو میرحسین موسوی میرفت، تو اتاق فکر رژیم تصمیم گیری شده بود و میرحسین موسوی بخشی از این ماجرا و دیپلمات‌های رژیم در ژنو و در امریکا اینو دنبال می‌کردن.
در سازمان ملل، در مجمع عمومی، در کمیته سوم سازمان ملل و در کمیسیون حقوق بشر سازمان ملل در ژنو. بنابراین این در هر دو جا اتفاق میفته. این سیاست رسمی رژیم و میر حسین موسوی هم در همون گفتگو سعی میکنه موضوع رو بپیچونه و بچرخونه و داستان درست کنه. و بعد هم میگه ما جلوی کشتار رو گرفتیم. باز این یه دروغ بزرگه ایشون مطرح میکنه، برای اینکه بله یه نوعی میگن برای ماسمالی کردن قضیه است. وقتی کشتار تموم شده در مهر ماه سال 60، یعنی یک ماه از کشتار گذشته، یک ماه از کشتار گذشته، همچنان عده‌ای در نظام به خصوص حکام شرق اوین، اینا از جمله نیری و مبشری و دیگر حکام شهر و رهبر دور و و و و اینا نام نمیارن، ولی مشخصا حکام شهر اوین در خاطرات رفسنجانی اومده، فشار میارن به خمینی که آقا این بقیه ای هم که زنده موندن رو بکشه. وزیر اطلاعات که وزارت اطلاعات و وزیر اطلاعات که ریشهری و نمایندش تو کشدار پور محمدی باشه، اینا میگن نه بسه دیگه، ما به اهدافمون رسیدیم، همینقدر دیگه بسه، بالاخره باید یه چیزی تا این ماجرا بمونه. این بحثیه که دارن جانیا میکنن، یعنی وزارت اطلاعات که خودش این کشتار رو سازماندهی کرده، برنامه ریزی کرده، طراحی کرده، و از اون طرف حکام شهر اوین دو تا نظر دارن. این میگه بقیه رو بکشید، این میگه نه بسه، به تبعاتش فکر میکنه. نظر این کارشناسی تر شده است، نظر وزارت اطلاعات. خمینی این وسط گیر کرده، بکشم یا نکشم، بقیه رو بکشم یا نکشم، این تو خاطرات رفسنجانی است. پیشتر در خاطرات من اومده، نوشتم در مهر ماه، نمیدونم آیا میخواستن کشتار رو ادامه بدن یا میخواستن فضای کشتار رو همچنان حفظ بکنن، ولی اقداماتی صورت ندادن. این تو خاطرات من اومده از مهر ماهش است. دقیقا بعد رفسنجانی میاد، همین که من احساس کرده بودم و همین نظری رو که من داده بودم تایید میکنه، میگه بله همچین مسئله بوده و میخواستن کشتار رو ادامه بدن. و بعد خمینی میگه چی؟ میگه آقا اینو ارجاع بدیم به مجمع تشخیص مصلحت نظام. میگه ببینیم آقا مصلحت چیه، بکشیم یا متوقف کنیم. نظر وزارت اطلاعات رو بپذیریم یا نظر حکام شهر اوین؟ مجمع تشخیص مصلحت نظام تشکیل جلسه میده، رفسنجانی هست، خامنه‌ای هست، موسوی اردبیلی هست، چه میدونم میرحسین موسوی هست، اعضای شورای نگهبان هستن، ولایتی و اینا هستن، فکر میکنم الان اسامیشون همه موجوده، و تصمیم میگیرن، میگن نظر وزارت اطلاعات رو تایید میکنن که آقا کشتیم دیگه بسه. حالا میر حسین موسوی اینجا دیگه حقوقوازیه، با حقوقوازی میاد میگه ما جلوش گرفتیم. جلو چی رو گرفتی تو؟ اینه مسئله است که من بارها راجبش توضیح دادم، تو کتاب هم آوردم. منتها من شخصا در واقع بوی خوبی از این هیاهوها نمیشتم. من شامه تیزی دارم. روز اول هم وقتی عفو بین الملل وارد این ماجرا شد، گفتم عفو بین الملل نیست، این جاپا و رد پای شادی صدر، شادی امین و رها بحرین نیست و اطرافیانش. و من تأکید کردم شادی صدر اگر عفو بین الملل رو به گند نکشه و به لوس وجود خودش نکشه ولکن نیست. و امروز عفو بین الملل رو میبینیم که به چنین گندابی دوچار شد. ظاهرش خیلی خوبه ها، عرض کردم میبینید که عفو بین الملل 9 سال پیش که من این مقاله رو نوشتم کجا بود؟ عفو بین الملل 9 سال پیش که من این مطلب رو نوشتم چرا یادشون نبود؟ چرا نیومدن از ادعاهای من و امثال من حمایت کنن؟
امروز چه اتفاقی افتاده؟ این سوال دیگه. خب اول از اون که اینا دنبال فیل هوا کردنن، نه دنبال کار جدی، دنبال فیل هوا کردنن. یه فیلیست که هوا کنن، هر بار سر 67 که شده به جای کار جدی فیل هوا میکنن. یه موضوعی که مربوط به 30 سال قبله دوباره علم کردن، چیزی که قاضی جفری رابرتسون در گزارش بنیاد برومند روش تاکید کرده، هم روی همین فیلم، هم روی نقش موسوی و هم روی نقش محمد جعفر معلاتی سفیر رژیم اون موقع در نیویورک، و اینکه آقا این سفیر به علت اینکه تلاش کرده و دیپلمات‌های رژیم به علت اینکه تلاش کردن سازمان‌های بین‌المللی رو، سازمان ملل رو فریب بدن، اینا در امر کشتار 67 مشارکت داشتن و در جنایت علیه بشریت. این نظریه حقوقیه که ایشون داره و فیلم رو فیلم میرحسین موسوی هم برای اولین بار تاکید کرده و برای اولین بار این رو بنیاد برومند در گزارش قاضی جفری رابرتسون آورده. خب شما ببینید، عفو بین‌الملل دست به سرقت میزنه بعد از اینکه 10 سال پیش این مطلب رو قاضی جفری رابرتسون و بنیاد برومند مطرح کردن، همون مطالب رو میاد به این میگن سرقت بدون اشاره به منبع. منبع کیه؟ قاضی جفری رابرتسونه و بنیاد برومند. بدون اشاره به منبع میان ذکر میکنن و نکته خنده‌دار میگه ما اولین بار اومدیم اینو مطرح کردیم، مسئول عفو بین‌الملل. بسیار بسیار این احمقانه است. شما تلاش‌های دیگران رو نقد کنید، این اصلا کار حرفه‌ای نیست. شما اگر مدرک دکتراتون رو بگیرید ازتون سلب میکنن، با همین مسئله ازتون سلب میکنن. وقتی متوجه بشن شما یه مورد رو اوردی که کد نکردی، مدرکتو ازت میگیرن. تعارف کسی نداره در سطح من. بعد یه سازمان مهمی مثل عفو بین‌الملل بیاد یه همچین مواردی رو مطرح کنه. حتی راجع به جعفر معلاتی هم عفو بین‌الملل 30 سال خاموش بوده، بعد تازه اومده از رو قاضی جفری رابرتسون متوجه ماجرا شده، بعد باز میاد به عنوان نظریه حقوقی خودش. این سرقته، خیلی واضح عرض کنم سرقته. برید، من خودم این موضوع رو نمیدونستم به لحاظ حقوقی، ولی چون ایشون یه قاضی مستقل ملل متحده، رئیس دادگاه جنایت علیه بشریت سیرلاون بوده، میاد اینو مطرح میکنه. من اینو عنوان یه نظریه حقوقی یاد میگیرم. هر جا میخوام بگم، میگم طبق نظریه قاضی جفری رابرتسون، چون من که خودم کاری نیستم که. بعد اینو یه حقوقدان اومده مطرح کرده، یه قاضی مستقل اومده اینو مطرح کرده، شما میتونید بهش اشاره کنید. حالا از اینا میگذرم، ولی این حالا ببینید، بحث سر اینه که من که میفهمیدم اینا کی پشت اینه. میگن دوم خروس زده بیرون. شما الان نگاه کنید، الان 7-8 روز علم کردن این ستا، شادی امین خصوص و شادی صدر، و حالا چیزم بهشون پیوسته چون از قبل هم اینا با هم بودن. اون آقای شاهد علوی، علم شنگه ای به پا کردن، بیا ببین که آی نمیدونم یه ده از اون طرف طرفدارای موسوی اومدن تاکسی اون چی کردن، اینا بودن اتهام است ما رو به دادگاه بکشید، ما در دادگاه نمیدونم فلان. آقا بیاین توی اروپا، توی امریکا، همه حالا شدن اینجا پهلوان که بعد بیاین ما به دادگاه بکشید، ما فلان بکنید. یعنی چی؟ اصلا یه تضاد فرعی رو داری فعال می‌کنی، اصلا یه داستانی، کدوم دادگاه، کدوم کش، کدوم بش، صحنه رو دارن عوض میکنیم. و این سیاست از نظر من در خدمت رژیم جمهوری اسلامیه بدون تعارف. چرا در خدمت رژیم جمهوری اسلامیه؟ ببینید، در حالی که شما فکر کنید امسال در 32 سالگرد کشتار 67 به جای این که سیبل ماجرا جنایتکاری مثل رئیسی باشه که رئیس قوه قضاییه است و مشق رهبری میکنه، میرحسین موسوی شده سیبل. به جای این که حسین علی نیری، معاون سابق دیوان عالی کشور، معاون قضایی دیوان عالی کشور و
در حال حاضر رئیس دادگاه انتظامی قضات که راجب کانون وکلا، راجب وکلا هم و سرنوشتشون تصمیم گیری میکنه، ایشون هست حی حاضر سیبل ماجرا میشه. چی؟ رئیس هیئت کشتار 67 میشه سیبل ماجرا میر حسین موسوی، در حالی که خامنه ای افتخار میکنه به کشتارهاش و این جانیان رو بالا کشیده و در رأس کشور به عنوان ولی فقیه وجود داره، سیبل ماجرا رو میکنن میر حسین موسوی که در حصره. به جای قاضی مقیسه ناصریان که در سازماندهی کشتار هم در گوهردشت و در هم در اوین شرکت داشته، در گوهردشت نقش اصلی و در اوین نقش فرعی تر و امروز به جنایات مشغوله و قاضی ارشد نظامه و بسیاری از این احکام اعدام توسط او صادر میشه و افتخار میکنه به این جنایاتش، به جای اینکه این سیبل بشه، میر حسین موسوی سیبل شده که در حسره. ببینید روز روزش من راجبه همه اینا نوشتم و راجبه همه اینا گفتم و راجبه مسئولیت تک تک اینا گفتم. اما از قدیم میگن چی؟ میگن کلمت الحق یراد و حل باطل، یه حرف حقی میزنی ولی چیه؟ ارادت بر باطله. بله میر حسین موسوی نقش داشته، هیچ تردیدی در این ماجرا نیست، ولی اینا دروغ میگن. قبلا گفتم شادی سطر در ایران تا زمانی که ایران بود بسیار بسیار حرکات مشکوکی داشت. اینو جنبش زنان میدونن، اینو بسیاری از زنان میدونن، اینو بسیاری از حقوقدانان میدونن، اینو بسیاری از چهرهای خوشنام در واقع زنان برای خود منم مطرح کردن، بسیار این برام منم شنیدم. ایشون هر جا پا گذاشته اونا رو متلاشی کرده و در ایران هم جنبش زنان رو، و به خاطر همین از حاشیه امنیت برخوردار بود و به خاطر همین میذاشتن که حتی پول بگیره از خارج از کشور، زیر نظرشون پول دریافت میکرد از سازمان های بین المللی و با طبعاتی روبرو نمیشد. وقتی هم اومده خارج کشور، اولش تو جنبش دیگر باشان جنسی، ببینید همه رو متلاشی کرده، چون تا رسید خارج از کشور، خب در ایران هم این همه جور، حالا ممکن دیگه انتخاب شخصی آدم هست، هم نمیدونم همسر داشته، هم بچه داشته، هم از اون طرف نمیدونم همراه جنسی زن داشته. بسیار دستگاه امنیتی میدونه، تمام اطلاعاتشو داره، چتاشونو داره، دعواشونو داره، صحبتاشونو داره، اما خودشون هم میدونن، کامپیوتراشون رو بردن، ولی خب دستگاه امنیتی هم فلانی حاشیه امنیت رو برش ایجاد میکنه. چرا؟ برای اینکه اینجا میاد دگرباشان جنسی رو، فعالین در واقع تو این زمینه رو، LGBT رو بزنه داغون کنه. کما اینکه میدونید چه درگیری های در درون اینها از زمانی که این اومده ایجاد شده و کردن. و بعد در جنبش زنان، شما دیدید در جنبش زنان در خارج از کشور چه علم شنگه هایی این به پا کرده. یه نمونهش بنیاد زنان هست، پژوهش های زنان هست و اون افتضاحاتی که این به وجود آورد و اون تشدتی که به وجود آورد و اون هیاهویی به وجود آورد که البته در نطفه اون اهدافی که داشت رو خفه کردیم. در همین استکهلم بنده خودم در اونجا حضور داشتم. ولی ببینید، ولی بحث در اینه که و حالا در ارتباط با مسئله حقوق بشر، شما میرید در ارتباط با عفو بین الملل هم این درگیری و تضادها پیش اومده. و برای چی؟ برای که خط سیر اینو من میبینم. ببینید یه آدمی که با بی‌شرم و حیایی پرونده سازی برای همسرش کردن، میدونید که این با همسرش با بچهش اومده بودن اروپا، آلمان و نمیدونم بلژیک و فلان و اینها، و بعد شب خوابیدن، صبح بلند شدن با یک سناریویی که رزیلانه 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 برای همسر این درست کردن، با همدستی شادی صدر و شادی علی. و خب زنانی رو هم که فریب دادن در این ماجرا، اونا نمیدونستن که بله این نصف شب بلند شده، کارت گذاشته زیر گلوی این، نمیدونم خواست تهدیدش کنه، خواست بکشش، بدبخت بیچاره رو گرفتن اخراجش کردن و بعد اون بیچاره چه مصیبتایی کشید و اینا. و این دو تا تحفه اومدن حالا که بتونن بعد با هم
باشن و بعدم این داستان ها و این نمیدونم جنبش عدالت برای ایران. بابا تو اون کسافتکاری راجع به همسرتون کردیم، اون پرونده سازی و عین همین پرونده سازی هایی که رژیم میکنه بر اساسش یه نفری مثل نوید افکاری رو اعدام میکنه، اینا برای همسر شادی صدر درست کردن و یک همچین رزالت هایی صورت میگیره. بعد شما فکر کنید امروز خب این مایه ننگ نیست اینا برن توی فدراسیون لیگ حقوق بشر نمیدونم و اونجا عضو بشن، ننگ نیست که عفو بین الملل چیزشو به خود به قول اختیارشو به دست اینا یا به دست عوامل اینها. بعد فکرشو بکنید چجوری این اینا برای قشوریسه میرن برای فرقه رجوی و فرقه رجوی چجوری قشوریسه میره برای اینا. خب ببینید اینا به خاطر وقاحت های این هاست، به خاطر رزالت های دو طرف ماجرا هاست که به هم چفت میشن و وصل میشن و خب حالا شدن رفیق هم دیگه، برای هم دیگه پپسی باز میکنن، فرقه رجوی برای کتاب نمیدونم دوزی و سرقتی اینا میره یه جلد کتابشون نمیدونم 5 دقیقه رپورتاج آگهی درست میکنه، قول داده بودن 5 جلد داره میاد بیرون، حالا که فعلا میبینید هیچ اتفاقی نیفتاده علارغم بودجه های عظیمی که در اختیار دارن. فقط از یه سازمان خانوادگی 800 هزار پوند پول گرفتن. شوخیه مگه 800 هزار پوند؟ محصولتون چی بوده؟ من 8 پوند از جای پول نگرفتم، 8 پوند از این جایی که اینا چیز میکنن، این همه محصول کالیمه. خب میدونید بر خاطر اینکه و بعد اون زندگی ها حالا خاص خودشونو دارن، یعنی این به ضرر جنبشه، برای که اساسا میرحسین موسوی مطرح نبوده، محلی از اعراب نداره، حالا هم که تو حصره، این همه هم هزینه پرداخته. نه اینکه فراموش بکنیم مسئولیتش در کشتارش هست، هر چیزی جای خودشو داره، هر چیزی بایستید سر جای خودش بهش رسیدگی بشه. برای این چه ربطی داره اساسا؟ این موضوع هیچ ربطی به اون نداره، دوتا موضوع کاملا متفاوته. شما اومدید یه چیز رو مطرح کردی که اساسا محلی نداره و مسئله امروز نیست. چرا؟ حالا ببینید عفو بین الملل، باز تاکید میکنم، ببینید عفو بین الملل از سال گذشته که حمید نوری رو ما دستگیر کردیم چه اقدامی انجام داده؟ تقریبا هیچی. و میبینید در سالگرد کشتار 67 در سالگرد کشتار 67 عفو بین الملل یک پرونده 32 سال پیش رو با یک سری ادعاهای در واقع هوچیگرانه و غیر واقعی مطرح میکنه ولی به حمید نوری اشاره نمیکنه، تقاضای مجازات حمید نوری رو نمیکنه، از دولت سوئد یا از نهادهای بین المللی در واقع درخواست این رو نمیکنه که حمایت بکنه یا از اقدام اینها یا درخواست بکنه یا این موفقیت رو بر اخ بکشه. چرا نمی کنن؟ عفو بین الملل پارسال تا حالا چی کار کرده؟ من یادمه دوستان عزیز عزت ابراهیم اومده بود اتریش معاون رئیس جمهور عراق در حالی که در قدرت بودن، عزت ابراهیم برای درمان اومده بود، برای ملاقات نیومده بود، برای کار سیاسی هم نیومده بود، برای درمان به اتریش اومد، عفو بین الملل علیهش پرونده درست کرد، عفو بین الملل دنبالش کرد و این بدون درمان برگشت به عراق، یعنی در واقع فرار کرد. عفو بین الملل در ارتباط با حمید نوری چی کار کرده و چرا سکوت؟ بله حالا یه اطلاعیه اول دادیم، خب بعدش چی؟ یادتونه همین شادی صد و همین شادی امین چه ها میکردن اون اولش؟ مادران نمیدونم چی آی بیایید شکایت کنید ما براتون فلان کنیم. چی کار کردن؟ چه اقدامی راجع به حمید نوری انجام دادن؟ چه کمکی به این پروسه کردن؟ چه کمکی به این پرونده کردن؟ الا اینکه انرژی ها رو هدر دادن، الا اینکه انرژی ها رو از مسیر اصلی دور کردن، الا اینکه اگر کسی میخواست شهادت بده از مسیر درست خارج شد. ببینید پرونده 3 تا وکیل داره، 3 تا وکیل داره که این 3 تا وکیل رو در واقع ما استخدام کردیم،
هیچ وکیل دیگری این پرونده نداره، هر کی بهتون میگه دروغ میگه. کسایی اومدن ادعا کردن، حتی مصاحبه کردن با اون کیهان لندن، برید نگاه کنید، اون آقای نوید رستمی، برید به عنوان وکیل این پرونده رفته مصاحبه کرده، کیهان لندن برید بپرسید، بگید به چه دلیل شما با اون مصاحبه کردی؟ آقای نوید رستمی امروز کجاست؟ وکیل کدوم پرونده است؟ امروز چرا دیگه صداش نیست؟ امروز چرا دیگه پیداش نیست؟ برای کی باش برخورد کردن؟ شما که نمیتونی همینجوری بگید من وکیل پروندم بریم مصاحبه کنیم با این برانور که تبعات داره بالاخره، اینجا مملکتی بالاخره دیگه. شادی همین شادی صد چی کاره بود که بخواد پرونده باز کنه؟ اونم از یه کشور دیگه توی یه کشور دیگه؟ به چه شرطی بی؟ کجا پر کدوم چیز بود؟ دیدید که ابتدا هم اطلاعیه بود که میدادن دیگه، اون ادعاهای جعلی که از روز اول میکردش، مبنی بر این که نمیدارم حمید نوری نمیدارم پذیرفت هویت خودش رو بر نمیدونم شرکتش رو، از این دروغ و دقل ها. یادو تو لندن نشسته بود گزارش میداد از جلسه دادگاه غیرعلنی، این مسئله رو باز تاکید میکنم، سکوته، هیچ کاری نکردن. چرا؟ چرا عفو بین الملل سکوته؟ چرا نمیاد حمایت بکنه؟ چرا از همه ابزارهایی که در دست داره استفاده نمیکنه برای حمید نوری؟ چرا مثل پرونده های دیگه نه؟ چرا در قضیه حمید نوری مثل قضیه پینوشه فعال نیست؟ کی باید جواب گوشه؟ چرا جامعه ایرانی سکوت میکنه؟ چرا یقه اینا رو نمیگیره؟ چرا فشار رو عفو بین الملل نمیاره؟ چرا فشار رو سازمان دیگه نمیاره؟ اونا چیکار کردن؟ چرا عفو بین الملل در سالگرد کشتار 67 شده هیچ اشاره‌ای به دستگیری حمید نوری نمیکنه؟ چرا هیچ اشاره‌ای به موفقیت ما نمیکنه؟ برای که سر نخ جای دیگه است. برای که همه این بازی ها رو عفو بین الملل که خودش مشکل نداره که، ولی همه این بازی ها رو کی در میاره؟ شادی صدر و اون جلوش کیه؟ رها بحرینیه. فقط این نیست، ببینید فرقه رجبی هم هست. شما ببینید همین روزها، همین هفته گذشته، کمیته ایران آزاد، نمیدونم پارلمان، بخشی از نمایندگان پارلمان اروپا و نمیدونم پارلمان انگلیس اطلاعیه دادن. بسیار خوب، خانوم دولت نوروزی نمیدونم نماینده شورای ملی مقاومت بر اطلاعیه رو خودشون مینویسن میدن به چند تا نماینده پارلمان که بخششون جیره خارن. دیدید که اون نماینده پارلمان اروپا از سوپر از راست افراطی اسپانیا 1,000,000 یورو پول گرفته بود. 1,000,000 یورو، اینا اسفادش در اومده ها، فکر کنید 1,000,000 یورو پول بگیری برای 4 تا اعلامیه، برای 4 تا حمایت علکی، 4 تا دونه حمایت. اینا اینقدر سقوط کردن. من یه موقعی تو همین پارلمان اروپا کار کردم، همه این حمایت‌ها رو گرفتم بدون یک سنت. در بدترین شرایطی خاتمی در رأس کار اومده بوده ها، یعنی خاتمی بوده ها، نه بعد از جنبش 88 و نه بعد از این همه نمیدونم داستان و نمیدونم دوران احمدی نژاد و که کار کردن توی پارلمان اروپا مثل آب خوردنه. در دوره خاتمی بالاترین حمایت‌ها رو می‌گرفتم بدون یک سنت، چون من در جریان بودم، چون افرادی که این کارا رو میکردن به خود من وصل بودن. ولی شما نگاه کنید نماینده رفته سوپر راست چه میدونم اسپانیا رو
با کمند انداختن پیداش کردن، بعد طرف 1 میلیون یورو بهش کمک کردن، 1 میلیون یورو پول گرفته، خودش حقوق میگرفته، برای حزبشون حقوق پول گرفته که چیه؟ یا چارت ماد از این بکنه. حالا اون کمی به اصطلاح کمیته درخواستاشون رو نگاه کنید، سازمان شورای امنیت هیئت تشکیل بده بره برای بررسی کشتار 67 در ایران، تو رو خدا میبینید، و بعد همراه بایستی در این هیئت نمایندگان رئیس جمهور برگزیده مقاومت خانم مریم رجوی حضور داشته باشه. میان موش تو راه را نمیدادن جارو به دنبش میبست، حکایت اینه. نکته جالب توجه اینه که نمایندگان انگلیس اینه نوشتن، مریم رجوی تو انگلیس راش نمیدن. فکر کنید مریم رجوی رو تو انگلیس راش نمیدن، بعد نماینده انگلیسی میاد امضا میکنه میگه نمایندگان خانم مریم رجوی برن تو با همراه با نمایندگان شورای امنیت برن تو ایران. بچشو بکنید چقدر مسخره است. بعد شورای امنیت میدونید که تشکیلی جلسه میده برای چی؟ برای موضوعاتی که صلح جهانی رو به خطر میندازه. بعد موضوعی که 32 سال پیش مطرح بوده حالا اینا بیان، برای چی؟ اینا که سنگ بزرگ علامت نزدنه، اینا هیاهوه، اینا که نمیخوان کاری انجام بدن، که نوشتن یه اطلاعیه از آب خوردن ساده تره. 4 خط میخوای بنویسی به من بدید، عرضی یه رو برات مینویسن. خب چی کار داره؟ خیلی از اینا هم که قربونت همشو دارن کپی پیست میکنن، دیگه نوشتن هم نمیخواد. و بعد هیئت بره ایران، خب شورای امنیت چجوری تصمیم میگیره؟ نکته جالبش اینه یه دونه چین اون توه، یه دونه هم روسیه که برای همه چی حق به تو دارن، غیر از اینکه اروپایی ها حتی برای تحریم دستیاتی حاضر نیستن با امرو آمریکا برن. این افشنگر دیدید؟ بعد توی همچی شرایطی موضوع صلح جهانی امروز با ارسال سلاح به رژیم به خطر نمیفته، بعد کشتار سال 67 32 سال پیش شورای امنیت تشکیل جلسه بده، بعد شورای امنیت بعد هیئت بفرسته ایران، بعد توی هیئت بایستی نمایندگان رئیس جمهور برگزیده مقاومت هم حضور داشته باشن برای رسیدگی به کشتار 30,000 زندانی سیاسی. از اولش با دروغ و خالی بندی و اینا شروع میکنن، بعد فکر کنید این نتیجه داره. 10 تا درخواست دارن، یک دونه درخواستشون نیستش که حمید نوری رو درخواست کنن از دولت سوئد، درخواست کنن از دستگاه قضایی سوئد، یا حمایت کنن از دستگاه قضایی سوئد برای اجرای عدالت علیه حمید نوری. چرا نه؟ برای اینکه مسعود رجوی فشاری که بهش میاد سر دستگیری حمید نوری بیشتر از خامنه ایه، بارها گفتم. خب چرا توی 10 تا درخواستی اینو کردن یکیش درخواست یا حمایت از دستگیری حمید نوری نیست، یا حمایت از اجرای عدالت در ارتباط با حمید نوری نیست؟ چرا این نماینده ها به ذهنشون نمیزنه؟ برای اینکه میگه اصلا دستگیری حمید نوری توطئه رژیمه، برای اینکه دستگیری حمید نوری اساساً به خاطر اینه که تلاش‌های رئیس جمهور برگزیده مقاومت یا شیر همیشه بیدار و مهر تابان و از این خزعبلات رو تلاش‌ها و دستاوردهای اینها رو زیر سوال ببره. دستاوردشون چیه؟ یه همچی اطلاعی، یه همچی دروغ و دغل‌هایی، یه همچی شعارهای آبکی بی سر و تهی، این شده دستاورد رئیس جمهور برگزیده مقاومت. بعد اونا پول بگیرن اینو بگن رئیس جمهور برگزیده مقاومت، بعد پرزیدنت فلان پرزیدنت فلان. خب ولی یک کلمه حمید نوری و اینا توش نیست، اینا مثل جن بسم الله. حالا من پس جنبه های مختلف رو عرض کردم خدمتون. عفو بین الملل فقط اولین کمکاریش نیست، عفو بین الملل در جریان کشتار 67 هم از همین کمکاری ها داشت. الان میگم خدمتتون، ببینید دو تا اطلاعیه‌ای که عفو بین الملل الان دوباره باز تولیدش کردن و رفتن باستان شناسی کردن پیدا کردن، اساسا ربطی به کشتار 67 نداره. اینا با حقوق بازی و با هوچیگری میخوان بچسبوننش تو کشتار 67. این به کشتار 67 هیچ ربطی نداره.
راجع به اعدام های تیر ماه صحبت میکنه که خود رژیم، خود دستگاه قضایی، خود شورای عالی قضایی با افتخار اعلام کرده، و راجع به اعدام های توی باختران که در ارتباط با عملیات فروغ جاویدان مجاهدین و رژیم خودش رسما اطلاع داده، رسما اعلام کرده، عکساشو منتشر کرده که افراد از اسکلت فلزی ساختمون آویزون کردن، از تیر چراغ آویزون کردن، اینا رسانه‌های خود رژیم پخش کردن. آیت الله منتظری از این کشتار حمایت کرده، در همون پیامش به خمینی از این کشتار حمایت کرده. خب ولی در طول مرداد ماه در ارتباط با کشتار 67 و در طول شهریور ماه و مهر ماه سکوت کرده عفو بین الملل، یک دونه ارجنت اکشن نداده، در حالی که از ابتدای مرداد ماه سازمان مجاهدین اطلاعیه های مختلف متعدد راجع به کشتار انتشار داده. حتی پیام مسعود رجوی به پرزید کوهیار موجوده، موقع دبیر کل ملل متحد بوده. عفو بین الملل به خوبی در جریان این کشتار بوده، سکوت کرده. ارجنت اکشن هاش از ماه آذر شروع شده، یعنی زمانی که کشتار تموم شده، رژیم ساکار هم به خانواده داده، تازه اینا به یاد افتادن. یعنی در طول مرداد شهریور که کشتار صورت می گرفته، عفو بین الملل یک ارجنت اکشن نداده. حالا امروز کمکاری خودشون رو میخوان با این هوچیگری توجیه کنن. این چیزیست که باید بهش توجه بشه. باز اینو بگم، اینها همش به هیچ وجه نمیتونه نقش موسوی و مسئولیت موسوی در کشتار 67 رو منکر بشه، تردیدی در اون ماجرا نیست. و کسی که به اولین نفری که راجع به این موضوع نوشته منم، و یه موقعی تنها نفری بودم که به طور مستند به تمام ادعاهای میرحسین موسوی پاسخ دادم و گفتم داره چی رو قاطی هم میکنه، چجوری دروغ میگه، کجا رو داره گله هم میکنه. این چیزی بوده که من روش تاکید کردم. حالا من باز تاکید میکنم بوی خوشی از این نمیشنوم و متاسفم که عفو بین الملل آلت دست اینها قرار. ممنون از همه کوشش‌های شما. اما